اگه توی فعالیت‌های ورزشی یا فعالیت‌های روزانه خودتون یک تغییر جهت ناگهانی داشتید یا احساس می‌کنید زانوتون یهو خالی کرده یا یه صدای تق از زانو شنیدید و احساس می‌کنید که رباط صلیبیتون دچار پارگی شده، من توی این ویدیو یک سری از عواملی که باعث پارگی این رباط صلیبی زانو میشن رو بهتون میگم. بعد از اون 3 تا از علامت‌های مهم پارگی رباط صلیبی رو بهتون آموزش میدم که خودتون بتونید توی خونه انجام بدید و تشخیص بدید که آیا دچار پارگی رباط صلیبی شدید یا نه. این ملاژ مفصل زانوه، این استخوان کشککه که جلوی زانو قرار داره، این استخوان فمور یا استخوان رانه، اینم استخوان ساق یا همون تیبیاست. رباط ACL از جلوی استخوان تیبیا متصل میشه به پشت استخوان فمور. حالا کار این رباط ACL چیه؟ مانع از دررفتگی یا حرکت یا جابجایی این استخوان تیبیا به سمت جلو میشه. در واقع داره یک ثبات خیلی خوبی رو به زانو میده و مانع دررفتگی زانو به سمت جلو میشه. من میخوام به وسیله یک تیپ یک رباط صلیبی توی دستای خودم که یه مفصل زانو شبیه سازی کردم درست کنم که استخوان پایینی تیبیا این دست پایینی منه و استخوان رون هم این دست بالایی منه که زانو همینجوری خم و راست میشه. خب همونجوری که گفتم این رباط ACL وصل میشه به جلوی استخوان تیبیا، بعد یه پیچ میخوره میاد وصل میشه به قسمت پشتی استخوان رون. حالا اگه این تیپه خوب بچسبه میشه همچین چیزی. یک پیچی هم ببینید میخوره. واسه همینه که میگیم توی حرکات چرخش ناگهانی یا توی پیچش های زانو این دچار پارگی میشه. وظیفه این رباط هم گفتیم چیه؟ باعث میشه این استخوان ساق به سمت جلو حرکت نکنه. در واقع داره یک ثبات خیلی خوب و عالی رو به زانو میده این رباط ACL. به جز رباط ACL که نشون دادم و داخل زانو قرار داره، یک رباط هم در قسمت خارج زانو، یک رباط در قسمت داخل زانو و یک رباط هم پشت همین ACL قرار داره که این 4 تا رباط اطراف زانو و داخل زانو باعث یک ثبات و استحکام داخل زانو میشن و زانو رو نمیذارن به جهت‌های مختلف دچار دررفتگی بشه. اما چطور میشه تشخیص داد که رباط صلیبی دچار پارگی شده؟ علامت اول مجموعه‌ای از علامت هاست که با هم علامت اول رو تشکیل میدن که یکیش ورم کردن زانوه، تغییر رنگ پوست زانوه، احساس کبودی، احساس درد توی زانوه. اما یه سری از علامت هایی که مهمتر هستن، شما حتما باید یک پیچ خوردگی، یک خالی کردن زانو، یک تغییر جهت ناگهانی یا یک صدای تق توی زانوتون حتما شنیده باشید تا بگید که آیا حالا من دچار پارگی رباط شدم یا نه. پس تق زانو، خالی کردن زانو، تغییر جهت ناگهانی جزو علامت‌های مهم علامت اولن. علامت دوم تست لاچمنه. توی تست لاچمن زانو باید نزدیک 30 درجه خم باشه. ما رونمون رو میذاریم روی تخت، عضلات همسترینگ و حتما یا همون عضلات پشت رون رو چک میکنیم که شل و ریلکس باشن. با یک دست استخوان رون رو فیکس میکنیم و با دست دیگه استخوان ساق رو به سمت جلو حرکت میدیم. اگه میزان جابجایی یا حرکت استخوان ساق به سمت جلو زیاد باشه این تست مثبته. ولی خب چجوری بفهمیم که این حرکت بیش از اندازه است؟ ما باید این تست رو روی پای سالم هم انجام بدیم. بعد از اینکه روی پای سالم انجام دادیم این دوتا پا رو با هم مقایسه کنیم. اگه این پایی که آسیب دیده میزان جابجاییش نسبت به پای سالم خیلی بیشتر باشه این تست مثبته. علامت سوم تست انتریور دراور تسته. برای این تست زانو باید 90 درجه خم باشه. باز هم دست میزنیم به عضلات پشت روی همون عضلات همسترینگ کاملا باید شل و ریلکس باشه. ما روی پا میشینیم با انگشتای دستمون پشت ساق رو میگیریم
و این استخوان ساق رو به سمت جلو حرکت میدیم. اگه این حرکت و جابجایی استخوان ساق به سمت جلو بیش از اندازه باشه، این تست مثبته. توی تست قبلی هم گفتم برای اینکه بفهمیم این حرکت بیش از اندازه است، اونو با پای سالم مقایسه میکنیم. این تستا و علامت هایی که بهتون یاد دادم رو توی خونه میتونید خودتون انجام بدید و اگه این علامت ها رو داشتید حتما باید یک MRI از مفصل زانو بگیرید، برای اینکه توی MRI کامل مشخص میشه شدت پارگی رباط زانوی شما چقدره. بعد از گرفتن MRI مشخص میشه که آیا شما نیاز به جراحی دارید، آیا قراره با فیزیوتراپی درمان بشید یا هر درمان دیگه‌ای که لازمه. خیلی ممنون که تا آخر این ویدیو همراه من بودی. توی ویدیوهای بعدی قراره راجع به درمان پارگی رباط صلیبی صحبت کنیم و یه سری تمرین‌ها رو دونه به دونه بهتون آموزش بدم بتونید خودتون توی خونه انجام بدید. پس همراه ما باشید.